برای من مهمترین کتاب، نمیگم بهترین، ولی مهمترین کتاب هگله. اگر ما میخوایم هگل رو بشناسیم، برای چی؟ برای اینکه او میخواد خودشو بشناسه. مثلا میگه من چیم که چجوری، یعنی کتاب نوعی جستجوی دائمه برای بررسی و شناخت امکانات مؤلف. چی میتونم بکنم؟ مثل اینکه مثلا جنابعالی یه فیلم بسازید که در اون فیلم بخواید اصلا استعداد خودتون بشناسید، مورد آزمایش قرار بدید. من چقدر میتونم یه کار درستی بکنم؟ درست که منظور یعنی از لحاظ علمی یا فنی یا هرچی. اینه خودش داره آزمایش. هر کسی بقیه، این دیگه نظر خود من، هر کسی به نظر من این کتاب رو آزادانه نمیتونه بخونه، باید معلم داشته باشه، ولی اصلا نمیفهمه چیه. برای چی باید معلم داشته باشه؟ برای اینکه نتیجه کتاب، اون که بعد از اتمام کتاب نوشته شده، هگل اونو آورده اول کتاب گذاشته، یعنی نتیجه کتاب اومده اول. وقتی شما میخونه از میگه این چی میگه، اون پیشگفتار کتاب بعد از اتمام کتاب نوشته شده، یعنی نتیجه کتابه. یه منطقه دیالکتیکی نوع هگلیست. من نمیگم دیالکتیک، میگم جدلی الطرفین. یه منطقه جدلی الطرفین هگلی. اگر شما قبلا هگل رو نشناسید اصلا هیچی نمیفهمید، و اون کسی میتونه کتاب رو بفهمه که اول از اون پیشگفتار که 20 صفحه است صرف نظر کاری ندارم. بعد از پیشگفتار یه مقدمه هست، اون شروع کتاب باید از مقدمه شروع. در مقدمه هگل تعریف میکنه خب من یک کسی هستم، سالها تدریس کردم، سالها منطق گفتم، سالها فلسفه خوندم، در ینا شهرت دارم، در شاگردام از من کارام استفاده میکنن. اینا این من در نهله کانت هستم. آخه من این حق رو دارم که کانت بررسی کنم ببینم چطور میشه فهمید. کانت بحث معرفه است، کتاب اولش یعنی راجع به شناخت صحبت میکنه. حالا ببینم این چیزی که کانت راجع به شناخت میگه واقعا فقط همونه یا علاوه بر اون یه دنباله هایی هم داره، یه استنباط های دیگری هم داره. من کانت که صرفا نیوتونیه و هگل حتی از لحاظ تعصب آلمانی بودن نمیخواد نیوتونی باشه، بیشتر کوپرنیک و کپلره، بیشتر اون سنت های خودشونو توجه داره، یه ذره تعصب ملی داره دیگه. این در اینجا اینه میگیم که برای کانت شناسایی از حس شروع میشه، یعنی اولین نوع شناسایی که انسان داره داده های حسی است. جهان رو ما حس میکنیم، نور عصب چشمی من رو تحت تاثیر قرار میده، لامسه اثر لمسی من رو تحت خزه، شنوایی همچنین، چشایی همچنین. خب ما جهان رو حس میکنیم، ولی در علم جدید داده تجربی، خوب دقت کنید اینو کلیده، مستقل از فاعل شناساست. شما وقتی فیزیک کار میکنید، راجع به حرارت کار میکنید، صرف پدیدار حرارت رو مطالعه میکنید، نمیگید من چطور این حرارت رو در میابم، من چه تأثیری در مقابل این حرارت دارم.
نمیگید که یه موقع این حرارت به نظر من شدیدتر میاد، همون حرارت اگر دستم رو از آب داغ اون تو بکنم خفیفتر میاد دیگه. متوجه هستید؟ یعنی اینجا دو تا چیزه در مسئله شناسایی. فاعل شناسا اون که میشناسه، متعلق شناسایی اون چیزی که مورد شناسایی قرار میگیره. فاعل شناسایی رو خب شما میگید ابژکت، حالا یا ابژه به فرانسه، اون یکی رو میگید ببخشید سوژه، اون یکی رو میگید ابژه. ابژه و سوژه، مثلا من الان صدای من متعلق شناسایی جناب عالی است و شما استنباطی که از این صدا میکنید خود فاعل شناسایی است. خب این رابطه علوم با رابطه فاعل شناسایی و متعلق شناسایی کاری ندارن، فقط پدیدار رو به عنوانی که مثل که به خودی خود مطرحه، گرما، حرارت، نور، نمیدونم بساطت، چی همین خودش مطرحه. حالا من فنومن رو اینجا که داده میشه فنومن میام با توجه به فاعل شناسایی میزنم، یعنی مستقل، یعنی فرقش با فیزیک اینه. اونجا مستقل از فیزیک دانه فرق نمیدونی کی باشه، اینجا نه، خود اون شناسنده هم مطرحه. خب حالا خوب دقت کنید ببینید چطوری داره میشه. اینجا داره پدیدارشناسی شروع میشه، یعنی شناخته پدیدارهای شناختی با توجه به شناسنده، نه با توجه به خود پدیدار. معنای پدیدار اصلا عوض میشه. خب پدیدارشناسی هگل نوع روانشناسیه، استنباط‌های روانی فاعل شناسا مطرحه، نه استنباط خود پدیدار. خب حالا خوب دقت کنید، من اگر حس رو خوب در نظر بگیرم میبینم حس مرا از خودش جلوتر میرانه. حالا میگم چی؟ من صرفاً با حس نمیشناسم، راجع به حس فاهمه هم کار میکنه. حس به اضافه فاهمه من اونو به نحوی دارم در میابم. تازه این در کانت هم هست، داده های حسی رو فاهمه شکل میده، میگه مثلا این علت این یکی معلول، یعنی پدیدار در حرکت شناختی من معنا پیدا میکنه، یعنی استنباط های شخصی من معنا پیدا میکنه. اون چی که من حس میکنم خوب دقت کنید در واقع جزئیه. من الان این فنجان جزئی رو رویت میکنم، ولی اون چی که میفهمم معنای اینه، یعنی فنجان به طور کلی. من فرد آدم رو میبینم ولی انسان کلی رو در نظر میارم. این کلی در خارج که وجود نداره. من اعداد رو میبینم، هیچ عددی به عینه در دنیای خارج وجود نداره. مثلا میگید پای تخته، اگه یه تخته بود من پای تخته بنویسم یک، دو، سه. خب به شما بگم یکی به من نشون بده، شما به من میگین اینی که اول خط کشیدم یک، یا این که یک نیست، این یک علامته، اون دو یک علامته، اون سه یک علامته، یک علامت حتی 3، 4 هزار 100 هزار هم یک علامته. اون خود عدد تو ذهن من، در خارج اعداد نیست، در خارج هندسه به عینه رویت نمیشه. من سطر رو یه عرض طول، هندسه اقلیدوسی یه عرض طول براش قائلم، ولی یک ورقه کاغذ رو هر چقدرم که نازک باشه من اگر در دست بردارم این ارتفاع داره. آقا اینی که من از اون استنباط میکنم فرق داره با اون چیزی که در خارج. این دیگه ذهن منه که اینا رو در میابه. خب پس حس
منو ارجاع برای اینکه مفهوم بشه منو ارجاع میده به فاهمه. فاهمه به من جنبه شخصی میده. کسی که فاهمه داره یه فرد معینیه، انسان به طور کلی نیست. یا یه معلمه، یا نمیدونم یه زنه، یه مرد، ایرانی، امریکایی، آلمانی، روسیه. این انسان که قابل اشاره نیست، محض انسان. این محض انسان یک مفهومه. فقط هر کس من بخوام نشون بدم یه اوصافی داره، یا پیره یا جوونه یا ایرانیه یا ارمنیه یا نمیدونم روسی، افریقایی، سیاه، سفید، جوان، پیره. خود انسان قابل اشاره نیست، محض انسانه بدون اینکه رنگ و پوست اینایی داشته مثلا وجود نداره تو ذهن من اینا. خب این من ارجاع میده به خودم. حالا اینجا این مرحله اینجوری پدیدار میاد به خودم. من میبینم که خودم یه موجودیم پیر، یا یه موجودیم جوان، یا موجودیم مثلا من ایرانیم، الان خصوصیاتی دارم، شکلی دارم، افکاری دارم، یا یه فرد معینم من. خب وقتی میگه به خودش ارجاع میده، اولین چیزی که در این ارجاع، در این مرحله از پدیدارشناسی هگل بروز میکنه اینه که من هر جوری که میخوام باشم در درجه اول یه موجود زنده. اولین مفهومی که از خودم میتونم داشته باشم، اولین شناختی که از خودم داشته باشم، اگر بالغ باشم به صورت خدا آشکار، اگر کوچیک باشم به صورت به اصطلاح مثلا یه بچه انسانی که گرسنه نشه فریاد میزنه دیگه، اون هم در واقع یه خوده که کشف نکرده هنوز خودش، یعنی هنوز در حالت اما ابتداییش. خب این من، حالا من که میرسه، من اون فاعل شناسای کلی تبدیل میشه به یک من مشخص، محدود، با استنباطات، با گذشته تاریخیش، با نمیدونم شکل و چیز و هیئت و نمیدونم اخلاق و انفعالات و عواطف خاص خودش. من کریم مجتهدیم این دارم میان الان هگل دارم بس خوب دقت کنید، میاد به خود فاعل شناسا. خب این اولین چیزش محدودیتش، برای اینکه زندگی شخصی خودش و تمایلش برای ادامه زندگی است. یعنی اولین چیزی که انسان نسبت هر انسان فرد نسبت به خودش داره احتیاجاتشه، تمایلاتشه، خواسته های ملموس مادیشه. من نون بخوام، من آب بخوام، من تشنم میشه، من گرسنم میشه، ایناست. و این محدودیتاش من میشه یه موجود محدود در یه عالمی که به نظرم دسترسی نیست بهش. این شروع ها. حالا من محدود که زنده هستم نیازمند دیگران میشم برای زندگی کردن. در نتیجه حالا اینجا هگل جدل معروف، یکی از معروفترین قسمت های پدیدارشناسی است که مورد استفاده مستقیم مارکس بود. همینجاست. این فردی که اینجور با خودش آگاه میشه از نیازاش، حالا یا بنده است یا خواجه است، یا مطیع اربابه یا خود اربابه. و این جدل ارباب و بردهش اونجا در سنت ما به این گفتن دیگه رایج شده، خواجه و برده، خواجه و برده و تقابل اینا. شروع اینم جزء پدیدارشناسی است. من خودم رو در یک جوی میبینم در جامعه که خب مراعات دیگری رو باید بکنم که به من نون بده،
نمیدونم خودم به عجز خودم اعتراف کنم که مورد مؤاخذه قرار نگیرم، چون در هر صورت یکی بالاتر یکی پایین داره. خیلی این داره من یادم رفت در جزئیات یه چیزهایی میگه اصلا باور نکردم. من الان دیگه اینا جزئیاتش یادم. حالا این رابطه خواجه و برده البته که تحول داره، همانطوری که حس تحول داره، فاهمه تحول داره، همانطوری که هر نوع شناختی تحول داره، این احساس برده بودن و خواجه بودن هم تحول داره. در اینجا هگل بیان میکن که از اونجا که برده محتاج خواجه است درست نیست. برده محتاج خواجه نیست، محتاج زندگی است. برده خواجه نیست، برده زندگی است. در نتیجه فعال کار میکنه، با کاری که انجام میده ظاهرا برای دیگری کار میکنه، ولی با کاری که برای دیگری انجام میده شخصیت خودش رو میسازه، استحکام روحیش رو میسازه. اینجا نشون میده که من کاملا با این موافقم، نشون میده که کار همون شخصیت، کاری که داری خودت باش رو میسازی. اگر کار نداشته باشی مزمحل میشی. فوق‌العاده این تحلیل ها هست. خب در مقابل این خواجه که بی نیازه کم کم رو به قهقرا میره. اینا نقششون با هم عوض میشه. برده روز به روز خودش بالاتر میکشه، خواجه روز به روز منحط میشه، مثلا کارش به من دیگه اینو میگم به افیون اینا میرسه. یعنی این تن پروری این کارو میکنه. اون بی نیازی خودش فساد ایجاد میاره. اون تن پروری این کار میکنه. حالا این در نظر داشته باشید. این تقابل متقابل حالا خواهم گفت. هگل در این حالی که پدیدارشناسی رو تبدیل میکنه به نوعی روانشناسی انسانان، در این حال پدیدارشناسی رو تبدیل میکنه به فلسفه تاریخ. تا در تاریخ نشون میده در دوره که بردهداری بوده چی گذشت، که اوایل که دولت رومیان بزرگترین بردهدار دنیا و سعی کردن بردهداری رو به نفع خودشون در همه جا برقرار کنن. در روم اگر تاریخ روم رو بخونیم، دوره امپراتورها رو بخونیم که بردهداری رایجه، متوجه شدیم میتوانیم بشویم که بعضی این برده ها که شخصیت بیشتری داشتن و نسبت به موقعیت نه از لحاظ علمی ها شخصی آگاه تر می شدن که چه وضعی دارن، خوشخدمتی هایی که مجبور بودن بکنن، یه جور از لحاظ جسمانی و از لحاظ ارادی خودشون می ساختن. برای حفظ اولادش، برای خودش ارادش می برد بالا، دستبردار نبود از زندگی کردن، از فساد هم مبرا بود تا حدودی با اون کار. فساد یعنی بیکاری. حالا خوب دقت کنید، این به مرور داره به یک تحولات روحی میرسه. اون تحولات روحی نوعی تفکر، اون تفکر رواقی، تفکر رواقی نتیجه بردهداری است. حالا رواقیان فلاسفه بودن، واقعیت دارن در تاریخ، که در رواقهای میادین شهرها به تعلیمات عقیدتی میپرداختن، میمدن با مردم صحبت میکردن. حکمای مردمی بود، ریش سپید بود، مردم میمدن میگفتن. این فلسفه رواقی بزرگترین فضیلتی که درس میده، حتی امروز بزرگترین چیزی که انسان در زندگیش باید با اون تحقق بده، که بزرگترین
فضیلتشه نوعی خودداری. گرسنه ای خوددار باش، تشنه ای خوددار باش. خودداری رو در خودت تمرین بده. به خودت زور میشنوی بی اعتنا، میخوان داره بکشن، به چیزت نباشه، برات مهم نباشه. میخوان به تو نون بدن، برات مهم نباشه. میخوان به تو نون ندن. چیه این؟ اون جایی که از لحاظ مادی و واقعی محروم هستی، درست از همان نقطه برتری خودتو به اثبات برس، یعنی عناد خودتو به اثبات. اینجا با زندگی نامه این رواقیون رو که میخونیم، مثلا اپیکتتوس، اینا رواقیان مشهور، میبینیم که در روم تمام فلاسفه بزرگ رومی برخلاف یونانی اصلا علمی نیستن. یه نوع ارسطو وجود نداره. اینا رواقی هست، استوئیسیان. یعنی چی؟ یعنی رو خودشون کار میکنن، مرتاضن. همین مثل هندوستان هم اینا مرتاض. خب حالا من یه چند تا مثال براتون میزنم. یکی از این بنده ها رو دوره نرون، دوره حالا یه امپراتور دیگر رومیست، دارن تنبیه میکنن برای اینکه به خواجه، به مثلا ولی نعمتش توهین کرد. داشتن دستش میپوشوندن که این اذیت کن. این در نهایت میگن واقعیت داره، در نهایت خونسرده میگه آقا ادامه نده، دست میشکنه. یعنی این دست مال من نیست، مثل که کاسه است، کاسه رو دست کاسه رو میشکنه، ولی این دست مال اینه. اون رنجی که میبره به روش نمیاره. این ادامه میدن، این میشکنه، خیلی خونسر میگه. عرض کردم که این خواهد شکست. همین این رواقی ها روز در امپراتوری روم بعضیاشون سرباز بودن، بعضیاشون امپراتور. مثلا یک کسی مثل اورلیوس، مارک اورل، حالا شما بیشتر به اسم مارک اورل میشناسیم. مارک اورل امپراتور رواقی است. کتابی در اخلاق رواقی داره. یعنی چی؟ من به چند قسمت های یکی از قدیمی در این کتاب اسم فارسی ترجمه شد. میگه این جهان مثل یک نمایشنامه است که شروع شده، ما میاییم و قبل از اینکه تموم بشه ما میریم. یعنی اول و آخرش ما نمیدونیم چی میگذره. در اون میان با رنج و بدبختی روبرو هستیم. تنها مرد یک راه حل داره: استقامت، خودسازی، میل خودت، امیال خودت، تابع ارادت کن و اراده خودتو تابع عقلت کن. یعنی عقلت هرچی میگه همون باشه، همون که میگه دستت. خب من این خیالم. البته علاوه بر رواقیون روم، ببخشید امپراتوری رومی، همون دوره لذت پرستی هم هست. گروهی میگن این دنیا چیزی نمیارزه، دنیا نگردن که پریشان گریده‌ای. الان بقیه رو نمیگه، میگه اون سعدی درست میگه. در مقابل رواقی یه سنت اپیکوری انحطاطی هم در روم هست. یه نمونهش نرون، یعنی حد اکثر هم اون اگر رواقیه نرون در این سنت. ولی اینجا هگل تحلیل میکنه حرفی نیست. در اروپا هم شاعرایی هستن که از حد اکثر لذت صحبت کردن، از حد اکثر بهره برداری جسمانی
و مادی صحبت کردن، ولی خوب دقت کنیم لذت خودشو نفی میکنه. دروغ. لذت نمیتونه غایت باشه. هر لذتی که شما چه پرخوری باشه چه نوع دیگرش باشه در نظر بگیرید، در نهایت به نفی خودش تموم میشه. یعنی بعدش یه بدبختی برات میاره. یعنی لذت پرستی اگر دائمی بوش میموند باشه، اون خوب بود، ولی هیچ لذتی دائمی نخواهد بود. یک چیز موقتی آنیست و بعد بلایایی بر سرت خواهد اومد، مگر اینکه یه لذت پایا باشه، مثلا لذت فلسفیدن، کتاب خوندن، به هنر پرداختن، کار درست کردن. اون بله اون میشه یه چیزی باشه که اونم دیگه لذت پرستی نیست، حتی شاید بیشتر به رواقی نزدیک. حالا اینایی که گفتیم از خواجه و برده رسیدیم به لذت پرستی خواجه و رسیدیم به رواقیگری برده. خود اینم تأثیر خواهد، حاکم بر تاریخ، حاکم بر اموره، زمان حاکم بر اموره، شناسایی حرکت میکنه، افکار حرکت میکنه، زمان حرکت میکنه و آخرش اینا که اینجوریست خود رواقی هم غایت نیست. خب یه دوره این بوده. چرا غایت نیست؟ برای اینکه رواقی منجر میشه به خودخواهی. من هستم که مقاومت میتونم بکنم، من هستم که بر حالاتم حاکم میشم، من هستم که صاحب اراده کامل هستم. این فردیت و افتخارات رواقی به اصطلاح رواقی رو تبدیل میکنه به شکاک. آخرش نهایت رواقیگری نوعی بی‌اعتنایی کامل به اموره و یعنی در واقع هیچ چیزی نیست. شکاکیت به این صورت خیلی عمیقش که در روم بوده منجر میشه به شکاکیت. برعکس حتی لذت پرستی رو ترجیح میده به رواقیگری. این شکاکیت که میاد چی میشه؟ هیچ و پوچ. زندگی رو میرسونه به اینکه در این دنیا هیچ اعتبار نداره، یه لحظه ایست، این دنیا فایده نداره، جهان هیچه فلان. این هم میرسونه بشر رو چه در فرد شخصی چه در تاریخ، میرسونه به نظر هگل به اون چیزی که میگه روح اندوه بار. یعنی یه اندوه بزرگی. آقا ترول، آلمانیش ترو این bewusstsein، یعنی غم، اندوه بار، یک نوع انسان معذبه، روح معذب. من به جایی نرسید. حتی با اون رواقیگری آخرش نتیجه نمیگه. حالا صحبت این روح اندوه بار. بشر دچار این روح اندوه بار میشه که در اواخر دوره تاریخی رومی ها از قرن سوم چهارم این میلادی این شروع میشه در روم. و چی میشه؟ یک راه نمیده، امید منجی، شروع حقانیت یه چیزی مثل مسیحیت. اینا که نشد، چه امپراتور چه برده چه خواجه، اینا یک انتظار یک عالم جدید. میگه که وقتی که شما تاریخ مسیحیت رو میخونید، جزئیاتش رو مطالعه میکنید، میبینید اینا
مردم ناامید از همه چی بهش گروی داد. فقط همه رومی ها کارشون به جای رسید که دیگه مردم به هیچ اعتقاد نداشت. چاره نمیموند مگر اینکه یک کسی بیاد همه چیز رو تغییر بده. در تاریخ بشری این حالت چند وقت به چند وقت بروز بیشتر ادیان به این ترتیب به وجود. خود هگل بعد از تموم کردن تحصیلاتش اول در ینا حوالی 1790 اون موقع هست 10 سال آخر قرن 18 رو با اینکه آدم دینداری نبوده تاریخ مسیحیت رو کار کرد. نشون میده که پیامبران کسانی هستن که از مملکت خودشون از وطن خودشون رانده شدن از دور، مثلا ابراهیم رو مثال یا نمیدونم موسی رو مثال اینا دور افتادن از اصل خودشون. خیلی اون چیزایی که در مولانا هم گاهی میبینیم. خب برای اینا به یک منجی دل بستن، حالا اون منجی خوابایی باشه در دورهای مختلف تاریخ یا حقیقی باشه. این دیگه شروع کم کم قرون وسطاست و پیدایش مسیحیت که اون وقت غرب اگر این پدیدارشناسی رو ادامه بدیم پدیدارشناسی میشه تاریخ فلسفه تاریخ غرب که چی شده در غرب. البته این را هم بگم به نحوی که هگل این بحث ها رو میکنه در هر دوره‌ای نزد هر کسی فردی این مراحل رو میشه تشخیص که چه لذت پرستی، چه نمیدونم روح معذب، چه نمیدونم شک، چه نمیدونم رواقیگری، چه نمیدونم مثلا فرض کنی هیچ انگاری و غیره.